سه جور روزه داریم، پارسالم گفتم. یه روزه عام داریم، یه روزه خاص، یه روزه خاص الخاص. روزه عام همه روزه که مردم میگیرن، نمیخورن، نمیآشامن، اما به نام حرام نگاه میکنه، گناه هم میکنه، حجابش هم مراعات میکنه. این روزه عامه که از چیزایی که روزه رو باطل میکنه خودداری میکنه، روزش هم درسته. اما خاص اونو که اعضا و جوارحش هم روزه میگیره، چشمش هم میبنده، سحر که نیت میکنه میگه خدایا من تمام اعضا و جوارحم روزه است، گوشم غیبت نمیشنوه، آواز حروم نمیشنوه، زبانم غیبت نمیکنه، نامحرم نگاه نمیکنه. این روزه خاص خیلی عالیه ها. حالا یه حدیث اینجا بگم، یه حدیث داره اذا صمت، وقتی روزه میگیری فلیصم سمعک، باید گوشت هم روزه باشه. این روزه خاصه. گوشت، بصرک، چشمت هم باید روزه باشه، جلدک، پوست بدنت هم، این صورت زنان باید روزه باشه. روزه خاص الخاص بالاتره. روزه خاص الخاص چیه؟ این که تو دلم غیر خدا هیچی نباشه. ای یک دل و صد دل یک دل کن، مهر دگران را ز دل خود یله کن. اگه ما رمزون غیر خدا تو دلمون نباشه، همش خدا، نماز شب خدا، نماز جماعت خدا، پا منبر میشینم خدا، درس میکنم خدا، روزه میگیرم خدا، اصلا به هیچ کسی توجه ندارم، این روزه چیه؟ خاص الخاص. این که میگه اللهم اجعل فی صیام الصائمین، یعنی روزه من روزه چی قرار بده؟ خاص الخاص سومی. خیلی عالیه. اگه آدم غیر خدا، ما رمضان غیر خدا رو بیرون کنه از دلش، از حالا بیرونشون کنین ها، یه چیزی بدیم مستاجرها، همه تو دلتون اتاق، اینجا اتاق خالی ما نداریم. ملائکه شب احیا میان، اما هر چی میان نگاه کنن، فرودگاه مهرآباد طیاره میخواد بشینه جا نیست، با دور چرون بگرده تا جای اجازه فرود بدن. ملائکه میان شب احیا، اما دلای ما چون هر گوشش یه گوشه زنه، یه گوشه بچه‌ست، یه ملک باغ رامسره، باغ نمیدونم کرار دشته، مگه ملائکه میان؟ دل خالی اگه باشه تنزل الملائکه بر روح، شب احیا میان، اما دل خالی پیدا نمیکنه. حالا ما رمضان ان شاء الله یه کار کنیم دلمون خالی بشه که شب احیا ملائکه که میان جای خالی تو دلمون باشه. آره اینا موعظه‌های خوبیه ها. شما جوونا میگینی حرفا رو، در شما جوونا بیشتر از پیرمردا اثر میکنه. شما پاکین، گناه نکردین، آلوده نیستین. ما که سنمون زیاده، یه قضیه سخته، حرفا در ما کمتر اثر